سلام دوستان، خوش اومدید به کانال خودتون. امروز با هم دیگه میخوایم این کیف رو ببافیم. کیف من از مکرمه 3 سوزنه بافته شده و با قلاب 4 میلی و تقریبا من نیم کیلو برای این کیف مکرمه مصرف کردم. بریم و شروع کنیم بافتمونو. برای شروع بافتم میخوام گره اولیه بزنم. میام نخمو میگیرم و میپیچم سمت خودم. یه حلقه تشکیل میشه. قلابمو میبرم داخل و یه نخ میگیرم و از توی این حلقه میکشم بیرون. ببینید به این صورت. یه نخ میگیرم میکشم بیرون و بعد انتهای نخو میگیرم و به این صورت میگیرم میکشم صفر میکنم و این گره اولیه هم زده میشه. حالا میام شروع میکنم به زنجیره زدن. هر نخی که میگیرم و از توی حلقه‌ای که روی قلابم رد میکنم میشه یه زنجیره. من برای شروع بافتم 12 تا زنجیره میزنم. دوازده تا زنجیرمو که زدم بافتم و برمیگردونم رو به پشت زنجیره هامو و از این نخای پشت زنجیره میخوام اولین زنجیره نه از دومی زنجیره پای کوتاه ببافم. پس میرم توی زنجیره از نخ پشتی زنجیرم میگیرم یه نخ میگیرم میکشم بیرون و این دوتا نخ رو با هم یکی میکنم. ببینید این میشه یه پای کوتاه. پس من باید انتهای این رج 11 تا پای کوتاه بافته باشم. پای کوتاه همو بافتم و رسیدم به انتهای رج اولم. اومدم رج اول رو بافتم. حالا انتهای رجم یه زنجیره میزنم و کارم رو برمیگردونم. حالا از همون پایه اول میرم تو پایه و باز پایه کوتاه میبافم. من این بافتم و میخوام تا 36 رج ببافم، یعنی رفت و برگشت دارم میبافم و سر هر رج که میرسم آخر رجم یه زنجیره میزنم و کارم رو برمیگردونم و از همون پایه اول شروع میکنم به پایه کوتاه بافتن. پس من رفت و برگشت میبافم و 36 رج همین پایه ها رو 11 تا پایه رو بدون کم و زیاد کردن میخوام ببافم. برای کفی کیفم بافتم 36 رجم تموم شد و حالا میخوام این بافتم که برای کفی کیفمه میخوام اینو دورگیری کنم. من 36 رج بافتم. این بافتو این کفی کیفم من 36 رج بافتم. شما میتونید سلیقه بزرگ یا کوچیک هم ببافید، هیچ فرقی نمیکنه. این دیگه بستگی داره شما کیفتون رو میخواید به چه سایزی ببافید. ببین الان میخوام از اینجا شروع کنم به دورگیری کفی کیفم. میام اینجا یه زنجیره میزنم و شروع میکنم به پای کوتاه بافتن. به ازای هر رجی که بافتم یه پای کوتاه میبافم. منتها فقط توی گوشه ها 4 تا گوشه بافتم میخوام 3 تا پایه ببافم. ببینید الان یه زنجیره زدم و شروع کردم به پای کوتاه بافتم. پس به ازای هر یه رجی که بافتم من باید یه دونه پای کوتاه ببافم، یعنی 36 تا باید از این ور پایه ببافم، 36 تا از اون ور و 11 تا بالا و 11 تا پایین. کلا من باید 94 تا پایه داشته باشم. منتها چون من گفتم که تو هر گوشه میخوام 3 تا ببافم، 4 تام اضافه میشه به پایه های من و میشه کل پایه های من میشه 98 تا. دور تا دور بافتم من باید 98 تا پایه کوتاه بافته باشم. ببین الان بافتم و رسیدم به این سمت، به انتهای این کنارم. بسیار خوب. الان اینجا بعد از اینکه 36 تا پایه‌مو رو بافتم، ببینید میشمارم که اشتباه نشده باشه. دقیقا من 36 تا پایه کوتاه از این سمت بافتم. حالا میام این طرف از اینجا روی این انتهای رجم میام روی این آخرین پایم که از این ور بشه اولی 2 تا پایه دیگه میبافم که بشه 3 تا.
یکی دیگه میبافم که بشه 3 تا. خب حالا بقیه رو تک به تک میبافم تا برسم به اینجا. اینجا هم باید 3 تا پایه کوتاه ببافم و بعد از این سمتم باید 36 تا پایه ببافم تا به این انتها و اینجا 3 تا پایه و بعد 11 تا پایه و این طرف هم 3 تا پایه. ده تا پایم رو بافتم. الان رسیدم به 11مین پایه. اینجا میام روی این 11مین پایم من 3 تا پایه کوتاه میبافم و بعد میام از این سمتم به ازای هر یه رج یه دونه پایه کوتاه میبافم، یعنی 36 تا پایه کوتاه هم این سمت میبافم. پس میام الان این سمتم به ازای هر یه رج یه دونه پایه کوتاه میبافم تا این انتها و بعد ببین الان اینجا بافتم، این طرف رو بافتم، رسیدم به انتهای بافتم از این سمت. ببینید اینجا بافتم و الان اینجا 3 تا پایه کوتاه اون گوشه زدم و حالا الان دیگه انتهای رج دورگیریم هستم. میام اینجا ببینید الان این روی دونه آخر از این سمت هم 3 تا پایه کوتاه میبافم، 2 تا و 3 تا و بعد ببینید الان با یه دونه اون پای زنجیر حساب نمی کنم، رها می کنم و میرم از پای اولی که تو رج قبلی بافتم شروع می کنم به پای کوتاه بافتن. منتها همه رو از لپ پشتی می گیرم. میخوام کارم حالت بگیره رو به بالا. پس میام دور تا دور بافتم و رو هر کدوم از این پایه هم از لپ پشتی میگیرم، از لپ پشتی گندمی میگیرم و یه دونه پای کوتاه رو هر کدومشون دور تا دور بافتم میبافم. منتها اینجا رو با مارکر علامت میزنم که اول رجم گم نشه، چون میخوام گرد بافی کنم و دیگه نمیخوام کارم با بس ببندم. این مارکر رو میزنم که اول رجم و آخر رجم بدونم کجا شروع میشه و کجا تموم میشه. حالا میام رو همه پایه هم از لپ پشتی رو هر کدوم یه دونه پایه کوتاه میبافم دور تا دوره کفی کیفم. پس دور تا دور بافتم و میبافم از لپ پشتی و برمیگرد. خب بافتم. الان ببینید من دور تا دور کفی کیفم و یه رج همه از لپ پشتی گرفتم و بافتم. الان اینجا مارکرم رو در میارم و میام شروع به باف میکنم. باز منتها کارم با بست نمیبندم یا با شلال. میام چی میکنم؟ میام کارم از همینجا شروع میکنم به پای کوتاه بافتن، اما دیگه جفت پایه های گندمیمو میگیرم و رو هر کدوم از پایه هام یک پایه کوتاه میبافم. من این بافتم و تا 6 رج ادامه میدم. پس میام 6 رج ساده بافی میکنم دور تا دور بافتم و رو هر کدوم یه پایه کوتاه میبافم. ببینید الان من اینجا نشونتون بدم جفت پایه های گندمی رو میگیرم
و روی هر کدوم از پایه هام یه پایه کوتاه میبافم. پس 6 تا جا میبافیم، ما برمیگردیم ادامه رو با هم دیگه میبافیم. بافتم 6 تا جمع و حالا ببینید بعد از اینکه 6 تا جمع بافتم یه خورده از اون طرحی که میخواستم رو کیفم ببافم اونم بافتم. الان بهتون میگم که چیکار کردم. ببینید به این شکل شد. بعد از اینکه 6 تا ساده بافیم انجام دادم اومدم طرحی که میخواستم روی کیفم پیاده کنم و بافتم چند تاشو. اومدم چی کردم؟ نخو گرفتم سر قلابم و حالا میام ببینید نمیام نرمال پایه ها رو ساده از همون رج پایینش رو بافم. ببینید از رج بالا نمیبافم پایه ها رو. اولی رو ببینید میام 2 رج پایین تر، یه پایه کوتاه کشیده به این شکل میبافم. بعدی رو یه رج میام پایین تر. پس میایم به همین صورتی که نشونتون دادم این بافتمون رو میزنیم، یعنی طرحمون رو پیاده میکنیم رو بافتمون رو کیفمون و این رج رو میبافیم تموم میشه و بعد برمیگردیم و بقیه رو با هم ادامه میدیم. ببینید من الان بافتم، ببین چند رج بافتم. من اومدم بعد از اون طرحم 2 رج ساده بافتم و باز از دوباره طرحمو پیاده کردم رو بافتم و حالا الان دارم اون 2 رج ساده رو میبافم. این 2 رج ساده رو همه رو از لپ پشتی میبافیم. پس تک پایه گندمیمو یعنی لپ پشتی گندمیمو میگیرم و روی هر کدوم یه پایه کوتاه میبافم و بعد از اون میام باز همون طرحی که به شما نشون دادم همونو پیاده میکنم روی بافتم. ببینید پس این الان این رج و رج بعدی رو من ساده بافی میکنم و همه رو از لپ پشتی. خب ببینید من یه رج اول بافتم ساده بافیمو،
الان میخوام رج دومو شروع کنم. رج دومم میبافم و تو رج سومم میام اون طرحی که میخوام و روی کیفم پیاده میکنم. منتها این دو رجی که ساده میبافم و همه رو از لپ پشتی میبافم، شیاری میبافم و میام رج سومم که خواستم باز بافتم و پیاده کنم، اونجام باز میام بافتم و به صورت شیاری میبافم، یعنی فقط لپ پشتی رو میگیرم. ببینید زاید خورده بیارم جلوتر، ببینید همه از لپ پشتی میرم و دور تا دور بافتم و دور ساده میبافم. ساده بافیمون تموم شد. الان میخوایم طرحی رو که اون دو تا طرح الان انداختم رو بافتم دیگه، ببینید دو رج انداختم. حالا الان میخوام اینجا باز از دوباره دو رج ساده بافتم، میخوام اینجا باز طرحمو پیاده کنم یه رج. میام چی میکنم؟ میام اینجا همه رو از لپ پشتی باز میبافم و چی میکنم؟ میام اون جاهایی که دو رج رفتم پایین و یه رج میرم پایین و اون جاهایی که یه رج رفتم دو رج، یعنی دقیقاً مخالف رج طرح قبلیم، مخالف طرح قبلیم و اینجا الان پیاده میکنم. میخوام که بافتم خودشو بیشتر نشون بده این بافتی که میزنم. پس همه رو از لپ پشتی. ببینید الان اینو یه رج میام پایین، بعدی رو دو رج میام پایین. الان یه رج اومدم پایین، یه پای کوتاه بافتم، بعدی رو دو رج میام پایین، ببینید دو رج میام پایین، دقیقاً مخالف اون بافت قبلی. بافتم به اون اندازه‌ای که میخواستم قد کیفم رسید. ببینید دقیقاً من الان 18 سانت بافتم. با متر اندازه میزنم، ببینید دقیقاً 18 سانت بافتم و اومدم هفت تا پای از این سمت، 7 تا پای از اون سمت، یعنی در کل من 14 تا از این طرف و 14 تا از اون طرف با مارکر علامت زدم که اینا رو به هم دیگه وصل کنم و کنارهای کیفم رو شکل بدم. میام یه دونه زنجیره برای شروع بافتم میزنم اینجا و از لپ پشتی گندمیام میگیرم و کیفم رو از این کنارها به هم دیگه وصل میکنم. پس از لپ پشتی پایه ها میگیرم گندمیا و اینا رو به هم دیگه وصل میکنم به این صورت. میشمرم که شماره هاش اشتباه نشه و پایه هام جفت و جور درات. به این شکل از لپ پشتی 2 تا پایه میگیرم و یه پای کوتاه میبافم. الان 7 تا پایم رو بافتم، تموم شد. خب حالا میام باز بقیه رم از لپ پشتی میگیرم. این الان 7مین پایم بود، بافتم تموم شد. حالا بقیه رم تک به تک از لپ پشتی میگیرم تا برسم به اون سمت، به اون سمت هم برسم و اون 7 تا پایه رو با هم ببافم.
تا اینجا میبافم. بافتم تا اینجا رسیدم. الان اینجا میخوام باز این 7 پایه رو با اون 7 پشتیش با هم دیگه به هم دیگه وصل کنم از لپ پشتی و کیفم از این سمت هم شکل بگیره. نزدیک میکنم دوربین یه خورده ببینید. میام جفت لپ پشتی های پایه ها رو میگیرم و یه پایه کوتاه روشون میبافم به این صورت. یه لپ پشتی از این پایم میگیرم و یک لپ پشتی از اون. ببینید به این صورت میشه. یه پایه کوتاه میبافم. بعد از اینکه اون 7 پایه رو از لپ پشتی به هم دیگه وصل کردم، میام 8مین پایم رو میام جفت پایه های گندمیم رو میگیرم از اون سمت و یه پایه کوتاه روش رو میبافم که گوشه های کیفم هم به هم دیگه کناره ها وصل بشه. و بعد بقیه رو، یعنی 6 تا میمونه دیگه، 6 تای بقیه رو میام از لپ پشتی میبافم. جفت پایه های لپ پشتی پایه های گندمیم رو میگیرم و یه پایه کوتاه روشون میبافم. اون سمت بافت من میخوام همین کار انجام بدم. ببینید به این صورت. فقط همون یه دونه رو جفت پایه های گندمی رو گرفتم، بقیه رو باز از لپ پشتی میگیرم و به هم دیگه وصل میکنم. خب 6 تا پایه‌ام رو بافتم. ببینید الان 6 تا پایه‌ام از اینجا بافتم. حالا الان بقیه پایه ها رو از لپ پشتی میگیرم و تا به اون سمت برسم همه رو از لپ پشتی میبافم. بس فقط این رج رو از لپ پشتی بافتیم. به این صورت میبافم همه رو از لپ پشتی رو هر کدوم یه دونه پایه کوتاه تا برسم به اون سمت بافتم. همه رو از لپ پشتی میگیرم و روی هر کدوم یه دونه پایه کوتاه میبافم. پس میبافم تا اینجا و برمیگردم. بافتم. ببینید الان رسیدم به این سمت. از این سمتم اومدم این 7 دونه پایم رو به این شکل، ببینید میام از لپ پشتی میگیرم، باز از اون سمتم از اون پایم هم از لپ پشتیش میگیرم. ببینید الان از اینجا باید بگیرم درست تر بیاد. میشمارم که دونه هم کم و زیاد نشده باشه. الان از لپ پشتی میگیرم، با لپ پشتی اون یکی پایه میگیرم و با هم دیگه اینا رو یه دونه پایه کوتاه روشون میبافم. به این شکل. این پایه آخری من میبافم. آره یه دونه پایه مونده.
فکر کنم اشتباه بافتم. ببینید باید درست در بیاد پایه همون، نباید اضافی به یه پایه اضافی آوردم. پس پایه هاتون رو بشمارید، کم و زیاد نشه، دقت کنید چون یه دونه کم یا زیاد بشه کیفتون باید وامیسته. من یه دونه فکر کنم اضافی بافته بودم، شکفتم از دوباره و این پایه ها رو با هم دیگه شمردم و به اندازه که اون طرف پایه دارم از این طرفم پایه نگه داشتم و با هم دیگه وصل کردم به هم به این صورت. ببین الان من اون 7 پایه رو بافتم. ببین الان آخرین پایه رو جفت پایه های گندمی رو میگیرم و به هم دیگه وصلش میکنم. یه دونه با یه دونه پایه اینجا گوشه ها رو وصل میکنم به هم دیگه به این صورت با یه پایه کوتاه. حالا از این رج ببین الان اینجا میخوام دیگه پایه کوتاه ببافم و جفت پایه های گندمی رو میگیرم و میبافم. دیگه از این رج نمیخوام فقط لپ پشتی گندمیمو بگیرم. پس میام جفت پایه های گندمیمو میگیرم و دور تا دور بافتم و میبافم. به این صورت میگیرم پایه ها رو و روشون پایه کوتاه میبافم. فقط اون یه رج از لپ پشتی بافتیم. ببینید میرم جفت پایه های گندمی رو میگیرم و روشون پایه کوتاه میبافم. یه رج که ما از لپ پشتی بافتیم، الان باید 2 رج از جفت پایه های گندمی بگیرم و ببافم. پس من 2 رج رو ساده میبافم، گرد بافی میکنم و بعد برمیگردم و بقیه رو بهتون میگم که باید چیکار کنیم. 2 رج رو بافتم، الان سومی رج هستم. سومی رج رو ببینید الان اومدم از اون سمت بافتم، از این سمتم ببینید 9 تا پایه بافتم اینجا و حالا میخوام زنجیره بزنم برای جای دستش. پس الان سومی رج هستم. بعد از اون رجی که من لپ پشتی رو بافتم 3 رج دیگه، بس این الان سومی رج دارم میبافم دیگه. 2 رج بافتم، این سومی رجه. میام اینجا زنجیره میزنم به اندازه 20 تا زنجیره میزنم. من 20 تا زنجیرمو که زدم میام میشمارم پایه هامو، 20 تا پایه رها میکنم و توی 21مین پایه پایه‌مو وصل میکنم. ببینید میشمارم پایه هامو از این پایین 2 4 6 8 10 14 16 18 و 20. یه بار دیگه میشمارم که اشتباه نکرده باشم و بعد روی 21مین پایه پایه‌مو وصل میکنم زنجیره هامو. الان میام اینجا پایه‌مو وصل میکنم به 21مین پایه به این شکل. حالا میبافم بقیه پایه ها رو تا برسم به اون سمت و روی دسته های کیفم رو میخوام با پایه کوتاه پر کنم. ببین الان از اون سمت بافتم روی دسته کیفم و 22 تا پایه کوتاه بافتم روی زنجیره ها. ببینید توی زنجیره ها نرفتم ها، ببین از زیر رفتم به این صورت نخ گرفتم و بافتم که پایه هام پر شه. پس با 22 تا من پایه کوتاه اون سمت رو پر کردم، این سمت هم باید 22 تا پایه کوتاه ببافم تا دسته کیفم شکل بگیره. چون باید دستای کیفمون به اندازه باشه دیگه، چون کم و زیاد باشه بد میشه، فرمش بد وامیسته. پس میام با پای کوتاه روی دسته های کیفم رو پر میکنم و بعد 2 رج به غیر از این باز میخوام پای کوتاه ببافم.
اول میخواستم یه رج بافم، دیدم یه رج بافتم خوب نشد، 2 رج بافتم. الان این رج دومم دارم میبافم. ببینید دارم دور تا دور بافتم و از روی دستام میرم و پای کوتاه میبافم. رو هر کدوم از این پای کوتاهی که رج قبل بافتم میام رو هر کدوم یه دونه پای کوتاه میبافم. پس من میام بعد از اینکه دستای کیفم مشخص کردم و روشون رو پر کردم با پای کوتاه، 2 رج دیگه میبافم و برمیگردم، میبافیم و برمیگردیم، بقیه رو با هم ادامه میدیم. من بافتم، الان دیگه کیفم تقریبا رو به اتمامه. ببینید همونجوری که گفته بودم من دسته هاشو 3 رج بافتم. الان ببینید الان اینجا من میخوام بافت جای دکمه مغناطیسی رو شما بگم و این بند کیفی هم که بهش وصل کردم اینو قبلا آموزش رو توی کانال گذاشتم، میتونید برید از اونجا آموزش رو ببینید. دیگه من تو این برنامه آموزش رو نمیذارم که ویدیومون زیاد طولانی نشه. ببینید من دکمه مغناطیسی از اون سمت وصل کردم، اما از این سمت هنوز وصل نکردم چون میخوام جاشو اول ببافم و بعد بیام دکمه مغناطیسیمو وصل کنم از این سمتم. ببین میام مابین در نظر میگیرم و با 7 تا پای شروع میکنم به بافت. از همینجایی که قلابمو وارد کردم میرم، الان رفتم تو پایه. این لپ پشتی‌ها رو که بافتیم، ما لپ جلویاش موندیه، اون رجی که داشتیم کناره های کیفمون رو شکل میدادیم. بس الان میام یه پای کوتاه اینجا شروع میکنم به بافت و با یه زنجیر اول کارم محکم میکنم و با پای کوتاه پایه هامو میبافم. لپ جلوی گندمیا رو میگیرم و روی 7 تاشون پای کوتاه میبافم. ببین الان اینجا من 7 تا پایه بافتم، انتهای رجم یه زنجیره میزنم و کارمو برمیگردونم و از همون پایه اول میرم توی پایه، یعنی لپ پشتی پایه رو میگیرم و گندمی رو میگیرم و پایه کوتاه میبافم و شیاری، بافت شیاری میخوام ببافم و من 14 رج این بافتم و ادامه میدم و کارم با کیفم تموم میشه. پس میبافم این 14 رج و دکمه مغناطیسیمو وصل میکنم و کار نهایی رو بهتون نشون میدم. یه دونم میخوام مارک فلزی بزنم به کیفم، اینا رو وصل میکنم و کار نهایی رو بهتون نشون میدم. بسیار خوب، کیفمون تموم شد، بافتیم. ببینید من همونجوری گفتم مارک فلزی وصل کردم بهش، دکمه مغناطیسی هم که جاشو بافته بودم تموم شد. این شد کیف
روشی ما. امیدوارم که شما هم ببافید و خوشتون میاد. اگه این آموزش ما رو دوست داشتید حتما ویدیومون رو لایک کنید و عضو کانالمون بشید که آموزش‌های بعدیمون رو از دست ندید. تا یه آموزش دیگه و یه کیف و کفش دیگه، شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا یار و نگهدارتون.